این هم باعث میشه که سرعت افزایش وزن و دوران قطعه به دور خودش به شدت بالا بره، به طوری که در زمان کوتاهی وزن و سرعت دورانی اون از قطعات قبلی خیلی بالاتر میره. به علت افزایش سرعت دورانی این قطعه هم به سرنوشت همان قطعات قبل دچار شده و گسیخته شده به دو قطعه نامساوی تقسیم میشه. قطعه کوچکتر در مدار داخلی و قطعه بزرگتر در مدار خارج قرار میگیره. اما به علت سرعت جمع شدن سحابی این قطعه هم در مدت کوتاهی از سحابی خارج شده و در یک مدار ثابت برای همیشه دور مرکز میچرخه. این قطعه زحله. بنابراین حاصل ورود M0 به سحابی 3 انفجار بود. هر کدام از این انفجارها به تدریج به لبه سحابی نزدیکتر می شدن و همونطور هم قبلا اشاره شد در اثر هر انفجار مقدار زیادی قطعات جانبی و پرتابی ایجاد می شدن که در همون صفحه استوایی سیارات به اطراف می رفتن. انفجار سوم چون که نزدیک لبه بود، قسمتی از این قطعات از سحابی خارج شده و یکی از این قطعات به اورانوس که در همون صفحه میچرخید برخورد کرد و اون رو به پهلو غلتوند. تا به حال 3 سیاره نپتون، اورانوس و زحل ایجاد شدند. هر کدام از این سیارات مقدار زیادی قطعات جانبی که در صفحه استوایی به دورشون میچرخه همراه خودشون حمل میکنند. مقدار این قطعات جانبی رابطه معکوس با مدت توقف هر کدام از این سیارات بعد از انفجار در درون سحابی داره. به این شکل چون که نپتون مدت بیشتری در درون سحابی بود، قطعات کمتر، بعد اورانوس و بیشتر از همه زحل قطعات جانبی با خودش حمل میکنه. حال ببینیم که سرنوشت قطعه کوچکتر در درون سحابی چی میشه. در حال حاضر تراکم سحابی به شدت بالا رفته، به طوری که سریعاً وزن و سرعت دورانی این قطعه بالا میره. در مدت کوتاهی این قطعه از وضعیت کروی عدسی میشه و ریزش استوایی داره. اما قبل از اینکه این قطعه دچار گسیختگی بشه، سحابی از دور جمع میشه. این قطعه با سرعت دورانی زیاد و حجم عظیمش خارج از سحابی تشکیل مشتری رو میده. مشتری از این نظر یک سیاره استثنائیه. همونجور که قبلا گفته شد، مشتری قبل از اینکه کشیده و به انفجار برسه در حال ریزش دورانی که باعث ایجاد یک کمربندی حول اون میشد از سحابی خارج شد. این کمربند عظیم در درون خودش حجم عظیمی از ذرات ریز و درشت و گرد و غبار حمل میکنه که به دور این سیاره در حال چرخشند. با خروج قطعه نهایی از درون سحابی به نظر میرسه که به پایان سرنوشت M0 رسیدیم که ایجاد 4 سیاره هست. اما اینطور نیست. حاصل انفجار سوم در درون سحابی قطعات ریز و درشت بسیار زیادی بود که به اون اشاره شد. اغلب این قطعات به علت وزن کم به سرعت سقوط مارپیچی داشته و به روی مرکز میرسن. اما از بین این قطعات 2 قطعه بزرگتر سرعت افتشون به طرف مرکز اندکی کمتره. این 2 قطعه دچار گسیختگی دورانی میشند، اما قطعه خارجی قبل از اینکه 2 قطعه از هم جدا بشند از سحابی خارج میشه. این 2 تایی که از سحابی خارج شدند زمین و ماه رو تشکیل میدن. اما 2 قطعه داخلی تر در طول زمان از هم جدا شده و ابتدا قطعه بزرگتر از سحابی خارج شده و زهره رو تشکیل میده. در زمان کوتاهی قطعه کوچکتر هم از سحابی خارج شده و عطارد رو تشکیل میده. در اینجا خوبی یک نگاه اجمالی به وقایعی که بر سر M0 در ورود به سحابی داشت بندازیم. 3 تا انفجار داشتیم. حاصل این انفجار 4 سیاره بزرگ خارجی است. اما در عین حال هم 4 تا قطعه کوچکتر رو داشتیم که
تولید یک دوتایی و دو سیاره رو میکنن. خب تا اینجا ما نپتون، اورانوس، زحل، مشتری، زمین و ما، زهره و عطارد داریم. اما در مدل فعلی در مقایسه با واقعیت منظومه شمسی دو سیاره الان ما نداریم. پلوتو و مریخ جاشون خالیه. غیر از این دو سیاره اجزای زیادی مثل اورت کلاود، مثل کمربند کویپر و سیارک‌ها در این مجموعه هنوز پدید نیامدن. حالا باید دید که در مراحل بعد این اجزا چگونه به وجود میان. حالا بعد نیست که یک نگاهی هم به سرنوشت خود صحابی بیاندازیم و ببینیم که صحابی چی میشه. تا حالا صحابی با سرعت فزاینده بر روی هسته مرکزی جمع میشد، اما با خروج عطارد از درونش صحابی یعنی هسته مرکزی اون به تعادل هیدروستاتیک میرسه. از این به بعد سرعت جمع شدنش بسیار کنده، به طوری که در طی میلیون ها سال تدریجاً قطر اون کم میشه. در این حال صحابی خاموشه و هیچ فعالیت ظاهری نداره، اما دارای یک سرعت دورانی بسیار ضعیفی است به دور خودش که حاصل ریزش قطعات جانبی ناشی از انفجاراته. به علت اینکه اون قطعات دارای یک سرعت دورانی بودن که بعد از ریختن به روی هسته مرکزی این سرعت دورانی به کل هسته منتقل شد. در تعادل هیدروستاتیک قطر هسته صحابی خورشیدی ما حدوداً 5 AU یا 5 برابر فاصله زمین تا خورشیده. روشنه که با توجه به بزرگی قطر هسته صحابی خورشیدی ما مدار سیارات در اون زمان خیلی بزرگتر از مدار کنونی آنها بوده. در طی میلیون ها سال تعادل هیدروستاتیک هیچ تغییری در سرنوشت سیارات اطراف هسته رخ نمیده. در پایان فاز تعادل هیدروستاتیک به علت افزایش بسیار بالای حرارت درون هسته واکنش‌های رادیواکتیو یا هسته‌ای شروع میشه و در اینجاست که خورشید نوزاد ما یا پیش ستاره متولد میشه و فاز تیتوری آغاز میگرده و با آغاز فاز تیتوری شکل‌گیری منظومه ما وارد مرحله دوم خودش میشه. در این فاز نکته بسیار مهمی که باید به اون توجه بشه وزیدن بادهای شدید تیتوری است. در اثر وزش بادهای تیتوری حجم عظیمی از گازها و گرد و غبار که بر روی هسته قرار دارن به خارج دمیده میشن. شدت وزش بادها در قطبین بسیار بالاتره. به همین علت در دو قطب دو شعله عظیم که تا مسافت‌های بسیار طولانی رانده میشن پدید میاد. اما در سطح استوایی وزش این بادها باعث ایجاد کمربند عظیمی در حول پیش ستاره ما میشه. این کمربند عظیم رو میگن دیسک پیرامون ستاره‌ای. این دیسک به مرور گسترش پیدا کرده و یک سرعت دورانی کمی پیدا میکنه. در طول زمان سرعت دورانی افزایش پیدا میکنه. علت ایجاد سرعت دورانی در دیسک وجود سرعت دورانی در بادهای تیتوری است. با گسترش دیسک پیرامون ستاره‌ای سیارات ما که در همون صفحه قرار دارن به ترتیب یکی پس از دیگری دوباره وارد گرد و غبار و ابر میشن. با قرار گرفتن در درون گاز و گرد و غبار هر کدام از سیارات دچار دفت مداری میشن، اما به علت گسترش دیسک به تدریج از درون دیسک خارج شده و مدار ثابت میگیرن، اما مداری که خیلی کوچکتر از مدار قبلشون هست. با توجه به اینکه جهت حرکت گاز و گرد و غبار سحابی از اطراف سیارات در این مرحله برخلاف جهت مرحله اوله، اثر اون هم بر حرکت دورانی سیارات برخلاف مرحله اوله. به همین دلیل سیارات بعد از خروج از دیسک پیرامون ستاره مقداری از شتاب ضابطی خود را از دست میدن. روشنه که با دور شدن دیسک و کاهش فشار بادهای تیتوری این اثر نیز مخصوصاً بر سیارات خارجی کمتر میشه. با توجه به اینکه تمام حجم گاز و گرد و غبار در یک صفحه است، تراکم‌ها به شدت بالاست. از طرف دیگه به علت اینکه گسترش این دیسک به شدت کنده
زمان عبور از حول هر کدام از این سیارات بسیار طولانیه. به عبارت دیگه سیارات در درون گرد و غبار مدت طولانی دوباره به سر میبرند. با عبور گاز و گرد و غبار از اطراف دوتای ماه و زمین، این دو قطعه از یکدیگه جدا شدن و قطعه کوچکتر یعنی ماه در مدار پایینتر و قطعه بزرگتر یعنی زمین در مدار بالاتر قرار گرفت. به عبارت دیگه اینها هر کدام به صورت سیاره‌ای مستقل حول مرکز میچرخیدند. همونطوری که قبلا اشاره شد، مشتری در بین سیارات استثنائیه. استثناء به علت اینکه کمربند عظیمی از گرد و غبار، قطعات ریز و درشت در اطرافش میچرخند. با عبور گازها و گرد و غبار از اطراف مشتری، این کمربند مقدار بسیار زیادی از حجم خودش را از دست میده و قطعات ریز و درشت به مدارهای پایینتر فرود میان. در سقوط به مدارهای پایینتر، مدار اونها با مدار سیارات درونی متقاطع میشه. به همین علت در جهات مختلف در فضای درونی منظومه شمسی به فضا پرتاب میشن. این قطعات شهابسنگ‌ها که در مورد ساختار اونها قبلا صحبت شد و خرد سیاره ها رو ایجاد میکنن که در طی 10 میلیون سال به تدریج بر روی سیارات فرود میان و آنها رو زیر ضربات بمباران خودشون قرار میدن. قسمت دیگری از این خرد سیاره ها که مدارشون با مدار سیارات درونی متقاطع نشده بود، یک کمربند عظیمی بین مدار مشتری و زمین رو تشکیل دادن. در بین این کمربند یک قطعه بزرگتر باعث شد که قطعات کوچکتر به دور جمع بشن و به تدریج رشد کرد تا اینکه مریخ رو ایجاد کرد. بعد از تولد مریخ به علت قدرت گرانشی بالا تا مسافت‌های بسیار طولانی فضا از وجود خرد سیارات پاک شد. در طی ایجاد مریخ و پاک شدن اطراف اون، برخوردهای بسیار شدیدی بین سیارک‌ها رخ میده. این هم باعث ایجاد شهابسنگ‌های مرحله دوم میشه. این شهابسنگ‌ها هم از نظر سن و هم از نظر ساختار با شهابسنگ‌های مرحله اول متفاوت هستند. اون قسمت از این کمربند عظیم که تحت تاثیر نیروی گرانشی مریخ پاک نشده بود، الان بین مشتری و مریخ تشکیل کمربند سیارک‌ها یا آسترویدها رو میدن. با گسترش دیسک پیرامون ستاره‌ای و عبور اونها از اطراف سیارات بزرگ خارجی به تدریج از غلظت اون کم میشه. به همین خاطر اثرش بر این سیارات نسبت به سیارات درونی کمتره، اما به هر حال باعث از دست دادن مقدار زیادی از مواد درون کمربند اونها و افت مدار اونها میشه. تحت فشار بادهای تیتوری، دیسک پیرامون ستاره ما از حول تمام سیارات فراتر میره و به تدریج با دور شدن اون از فشار بادها کم شده و در نهایت باعث سرد شدن دیسک پیرامون ستاره ما میشه. به علت سرد شدن گازهای درون دیسک، اونها به نقطه انجماد میرسن و بر روی گرد و غباری که در درون این دیسک هست فرود میان و کریستال های کوچک رو ایجاد میکنن. در طی زمان این کریستال های کوچک به یکدیگه ملحق شده و رشد میکنن و باعث ایجاد توده های برفی گلی میشن. این توده های برفی گلی به یکدیگه ملحق شده و اجرام بزرگ سماوی رو ایجاد میکنن. به علت کمی شتاب زاویه این اجرام، اینها به مدار پایین تر سقوط میکنن و به طرف درون منظومه شمسی فرود میان. همینطوری که قبلا اشاره کردم، دیسک پیرامون ستاره ما دارای شتاب زاویه‌ای بود. مسلماً اجرامی هم که از این دیسک به شکل توده‌های برفی گلی تشکیل شده بودن، اونها هم دارای شتاب زاویه بودن، اما به علت جرم بالای این اجرام
شتاب زاویه اونها به حدی نبود که اونها رو از سقوط در مدارهای پایینتر حفظ کنه. اغلب اونها به مدارهای پایینتر سقوط کردند، حتی به صورتی که به فضای داخل منظومه شمسی بازگشتند. عده‌ای از اونها هم دارای شتاب زاویه کافی بودند که در همون بیرون از منظومه کمربند عظیمی رو تشکیل دادند. این کمربند رو امروزه کمربند کویپر می‌نامند. حال ببینیم سرنوشت اون تعداد از اجرامی که به درون منظومه شمسی فرو ریختن چی هست. بهتر همینجا من تذکر بدم که این اجرام همون دنباله‌دارها هستند. دنباله‌دارها 3 سرنوشت دچار میشن. سرنوشت اول مشابه اون چیزی که در رابطه با خورد سیارا گفتم این است که دنباله‌دارها در فضای منظومه شمسی طی 10 میلیون سال به چرخش ادامه دهند تا عاقبت بر روی یکی از سیارات فرود بیان. البته برعکس اون چیزی که در رابطه با خورد سیاره ها گفتم، سرنوشت دنبالدارها عمدتاً برخورد با سیارات خارجی و بزرگه، اما سیارات داخلی کوچکتر هم مانند زمین هدف این بمباران ها بودند. سرنوشت دوم این هست که در تقاطع با مدار سیارات خارجی اینها به فضای خارج از منظومه پرتاب بشن. این پرتاب گاهی اینقدر شدیده که اونها کاملا از حوزه گرانشی منظومه خارج میشن و برای همیشه این منظومه رو ترک میکنن.